اگر این دختر ام کلثوم دختر از زهرا و امیرالمومنین باشه، به خواستگاری مادر این دختر آمده خیلی سال قبل، یعنی خیلی جوانتر بوده. پیامبر مادر این دختر رو به عمر نداده و دلیلی که آورده این که از زهرا سنش کمه و عمر سنش خیلی زیاده، فاصله سنی خیلی زیاده. حالا چطور ما قبول بکنیم که سالیان سال بعد، خیلی سال بعد، بیاد و خواستگاری کنه از دختر اون مادری که بهش ندادن؟ در سنن کبرای آقای نسائی با تحقیق شعیب الارناؤوط جلد 5 چاپ مؤسسة الرساله صفحه 153 بابش اینه: تزویج المرأة مثلها من الرجال فی السن. یعنی باید متناسب باشه سن. میگه عبدالله ابن بریده میگه خطب ابوبکر و عمر فاطمه فقال رسول الله انها صغیره فخطبها علی فزوجها من. میگه اونا اومدن خواستگاری، گفت آقای کوچیکه، سنش کمه، شما سن تو بزرگه. بعد میگه امیرالمومنین که آمد به امیرالمومنین داد و ازدواج اتفاق افتاد. بعد چطور ممکنه مادر این دختر رو به عقد شما در نیومدن، گفتن انها صغیره؟ بعد تو الان 15 سال 20 سال بزرگتر شدی، رفتید به خواستگاری دختر اون مادر، بعد حالا بگن که بفرمایید شما ازدواج بکنید.